سلام دوستای عزیز، خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای ما. امیدوارم که هر جا هستید حالتون خوب باشه، روز خوبی رو تا الان سپری کرده باشید. ما همچنان مشغول درست کردن ترشی هستیم. حالا نمیدونم بقیه دوستانمون، حالا اونایی که مثلا تو ایران هستن وقت ترشی درست کردن شده مشغول شدن یا اینکه هنوز زوده اونجا. ولی ما توی ویدیوی قبلم که دیدید چند مرحله حالا ترشی ها رو درست کردیم. امروز هم رفتیم فروشگاه دوباره یه مقدار خرید کردیم. یه خرید خیلی خوب با قیمت مناسب اونجا انجام دادیم. به خاطر همین حجم زیادی گل کلم و هویج حالا وسیله ترشی رو خریدیم. میخوایم هم ترشی گوجه درست بکنیم، یه مقدار شور درست بکنیم، یه مقدار دوباره ترشی درست بکنیم. 10 تا گل کلم خریدم. حالا میرم نشونتون میدم. گوجه ها رو خورد کردیم با دستگاه، اونا رو کاملا پودرشون کردیم، گذاشتم بجوشه، بعد بمونه سرد بشه که حالا بقیه کارهای ترشی گوجه‌مون رو انجام بدیم. اینجا ببین ترشی گوجه ها تو ویدیوی قبلی 2 تا این شیشه ما درست کرده بودیم. یه دونش خالی شد، نگاه کن شیشه ها اونجاه. این یه دونه هم که پر بوده الان نگاه کن تا اینجا شده. ماشاءالله دیگه هیچی نمونده. این ترشیه هنوز قشنگ دوزی جا نیافتاده ولی خیلی خوشمزه شده. توی همه دوستان خالی، بچه‌ها خیلی دوست دارن. این همون ترشی کلم بنفشه است. اینم تو یه دونه این شیشه تقریبا بزرگ بود ولی خب پر نبود. دیگه جابجا کردیم می‌خوایم تو این یکی که شیشه ها رو الان برای ترشی درست کردن و شور انداختن لازم داریم. حالا این 4 تا شیشه اینجاست، چند تا هم سطل داریم. یعنی خب آشپزخونه‌مون خیلی به هم ریخته است دیگه. حالا پذیرا باشید از ما. این گوجه است که اینجا داره میپزه برای خودش جوش بیاد. یه داره سطل اینجوری برای ماست بوده، اینم نگه داشتم گفتم این وقت ظرف کم آوردیم مال گوجه بوده، اینا رو خورد کردیم ظرف غذاها. اینا حالا بعدا باید همه شسته بشه. اینجا توی پذیرایی هم زیر انداز انداختیم گل کلمایی که خریدم با هویج و حالا بقیه وسیله، کلی هم سرکه اونجا. اگه بخوام شور درست بکنم فکر کنم سرکه هامون نصفش بمونه. ما اولش حواسمون نبود که شور میخوام بندازیم سرکه زیاد ورنده، ولی خب نه خراب نمیشه، میمونه. حالا دوباره خواستیم درست بکنیم ازش استفاده میکنیم. ببین چه گل کلمای خوبی خریدیم، خدای عالیه گل کلماش. کرفس هم اینجا معمولا بدون این برگاشه، مثلا میبینی یه ذره برگ داره، بالاشو میزنم بیشتر ساقش میمونه. اینجوری توی فروشگاه هاست. هر یه دونه رو من جداگونه خریدم. 2 تا کوچولو با همه، این یه دونه بزرگه. فلفل و بقیه چیزا. البته سیرم باید برم بیارم، گوجه که گذاشتیم بپزه. دارش همینجا داره ظرفا میشه. بهش میگه بابا بذار باشه بعدا همه رو یه دفعه جمع میکنیم میشوریم، ولی خب طاقت نمیاره انگار. سریع ما داره ظرفا رو میشه. آره خب هی اضافه میشه، میدونی هنوز کارمون تمام نشده که الان اونجا شروع کنی اونا رو هی دوباره اضافه میشه هیچی دیگه. آره دیگه چای هم دم کردیم، چای هم بخوریم. دوستان یه چیزی که می‌خواستم نشون بدم، ستایش الان این پاکت رو بهم داد. پاکت عکساشونه، چند روز پیش تو مدرسه ازشون عکس انداختن. باحال. روی خود پاکت هم عکس بچه‌ها رو دادن، حالا اسم و اینا رو هم نوشتن که مشخص باشه واسه هر کسی عکسش داخل کدومه. میخوام اینو نشونتون بدم. ببین عکاسی اتریشیا چجوریه. من اصلا قبول ندارم عکاسیشونو. اینی که میبینید فیشه، حالا مبلغ عکس‌ها هر کدوم هر چقدر باشه جمع میزنید و اینجا مینویسید که باید پرداخت بشه. ببینید همه عکس‌ها همینه، یعنی کل صورت و فیگورش همه همینه، فقط ورداش رنگو تغییر داده، قاب دورش رو تغییر داده، هیچ شکل خاصی به این عکس نده. یا ما زمانی که داشتن عکس میگرفته نگفته بهش حالا مثلا اینجوری فیگور بگیرید، این مدلی بشینید یا چیکار بکنید. ببین عکس روی این پاکت هم همونه، ببینید کلا همش یکیه، این فقط دورش اینجوری رنگیه. این دوباره همونه، بغلش رو وشته این مدلی کرده، این اینجوری سیاه‌سفید. که آخه اینا چه عکسیه، یعنی مثل اینایی میمونه که تازه کار هستن، تازه یاد گرفتن عکاسی رو، اونجوریه. بعد خیلی هم ادعاشون میشه. ببینید یه کوچولو مثلا اینجا صورتش کجه، اینجا حالا مثلا تمام رخه، این مثلا دوباره میشه رنگش رو عوض کرده. نگاه ببینید رنگا رو کم و زیاد کرده. اینم همون عکسای حالا 3x4 کوچیکه ولی خب چسبیان، اینا رو میتونی جدا بکنی و هر جا میخوای بچسبونیشون. اینم حالا مثلا بالا تنشه ولی صورتش همون فرمه دوباره. یکی هم اینجا حالا دست جمعی با معلماشونه که حالا نمیشه نشون بدیم. دوباره اینم نمونه حالا عکساییه که مثلا اینجوری ازشون گرفتن.
میبینید قیمت ها رو هم زده، دونه 15 و 90 پول هر کدوم از این عکساست. یه دونه هم دوباره همین، این یه ذره مثلا بزرگتر زده، دوباره همونو ازش داره کوچیک‌ترشو. عکاسی و عکسایی که اینجا تو اتریش انجام میدن، حالا من خیلی سال تو ایران عکاسی ها رو ندیدم، ولی خب باز گهگداری تو اینستا برام میاد، حالا کسایی که عکاسی میکنن تو ایران کارشون اینه یا حالا عکاسی کردن میذارن نشون میدن، خیلی کارشون حرفه‌ای تره، عکسای خیلی قشنگتر میگیرن، چه صحنه‌های خیلی قشنگ. خلاصه که خودتون که تو ایران هستید میدونید همه اینا رو، اصلا احتیاجی نیست من بخوام توضیح بدم. فقط گفتم که عکاسی اینجا رو ببینید که در چه حد و در چه سبکیه. ولی خود ستایش که از هیچ کدوم از عکس‌ها خوشش نیامده. حالا اگه مثلا نظر ما رو میخواست من میگفتم شاید حالا یه دونه که دست جمعی با دوستاش انداخته معلمشون هم حالا توش هست، حالا به عنوان یادگاری اگه میخواد مثلا برداره، ولی خودش میگه اصلا هیچ کدوم رو نمیخوام، چون همکلاسیاش با معلماش همونایی هستن که از سال اول راهنمایی همشون با هم دیگه هستن. سال دیگه هم که میره سال 4 باز دوباره همینا هستن. میگه هر سال من عکس بندازم، هر سال باید همه رو دوباره نگردارم، پس نیازی ندارم. سالهای قبل ولی خب عکس انداخته بود همه رو گرفته. اینم از عکاسی. دوستان گل کلم‌ها رو خورد کردیم، البته الان 2-3 تاش مونده، یه سری ریختم اینجا توی آبیش، البته همینجوری بزرگ نمیمونه ها، فعلا تیکه‌شون کردیم یه خود حجمش کوچیک‌تر بشه تا حالا تفکیکشون بکنم. یه سریشو برای شور میخوام، خب شورم درشتره، یه سریش هم برای ترشی گوجه میخوام. حالا از اون یکی ترشی هم نمیدونم درست بکنم یا نه، باید ببینیم چی میشه. و اینکه حالا بقیه وسیله ها مونده، هویجا رو پوست بکنم، پیازا، کرفسی البته فقط خورد کردن داره، چیز دیگه ای نداره. سیرم آوردم که پوست بکنم اونم بریزم. و یه چیزی توی ویدیوی قبلی که ترشی درست کرده بودم، یکی از دوستان نوشته بود ترشیتونو اونی که درست کردی رو مثلا کوچیک‌تر درست می‌کنی، کلم‌ها رو کوچیک‌تر می‌کنی. خب فکر کنم کلمه‌های حالا اون ترشی که من درست کردم توی این اندازه ها بود، مثلا اینجوری بود درست کردم تقریبا. به خاطر اینکه حالا موقع کشیدن تو ظرف می‌ریزیم بچه‌ها می‌خوان بخورن، اینجوری یه تیکه حالا متوسط، خیلی بزرگی هم نیست، راحت‌تر برمی‌دارن و حالا می‌خوان با غذا بخورن. خیلی هم کوچیک بخوام بکنیم که خب خیلی ریز میشه دیگه. بعد گل کلمم یه جوریه که دیدی که این قسمت گلای روش سریع خورد میشه. یا ما اندازه‌ای درست میکنیم معمولا. حالا بعضیا میان که کوچیک درست میکنن، خورد میکنن این گل کلم‌ها رو برای ترشیشون، یعنی کوچیک‌تر درست میکنن. دیگه ترشی درست کردنم سلیقه‌ایه. بعضی حالا یه سری چیزاشو تغییر میدن و اینکه ریز و درشتیش یه مقدار تغییر میدن. اونا درشی یه مقدار کمک کرد، این گل کلم‌ها رو با چاقو برام برش زد، برگاشو جدا کرد. خدا برش زدنش ستایش تو هموم داره کار انجام میده، مسواک داره میزنه، یعنی بعد سر صداش میاد، داره تلفنم حرف میزنه. حواسش نیست حالا من اینجا دارم ویدیو ضبط میکنم. خب یه مقدار از اینا رو الان باز تیکه‌هاشو کوچیک‌تر میکنم برای ترشی گوجه. اینا رو ببرم یه آب بزنم، بذارم اونجا آبشون بره. گوجه هم که خورد کرده بودیم اونم جوشید، زیرش خاموش کردم که حالا خنک بشه. در حین اینکه کارمو انجام میشه اونم خنک میشه که دیگه بعداً بتونم ترشی گوجه رو موادش رو قاطی بکنم و بریزیم توی ظرف. دوستان من همچنان مشغولم، تنهایی خورده سخته چون حجمشون هم زیاد بود. واسه شور یه دونه سبد اینجوری مثل این بزرگ پر کلم شد، یه مقدارم کرفس خوردم شستم گذاشتم آبش بره. داخل اینم زیرش ببینید اینم کلی گل کلمه با این کرفس و هویج. البته هویجا همش نیست، یه مقداریشه. اینو باید بره خورد بشه برای ترشی گوجه. این هویج هم که این توی حلقه حلقه کردم این برای شوره. یه چند تا دیگه اینجا زمینم گذاشتم اینا رو خورد کنم. این گل کلم‌ها هم که اینجا اضافه گذاشتم رو زمین، اینم برای ترشی معمولی میخوام درست بکنم. یه مقدار از اون کلم بنفشه که اون گوشه است میخوام داخلش بریزم صورتی رنگ بشه. هویج و کرفسم از اینجا برمی‌دارم، یه مقدار پیازم اونجا. حالا البته سیرم اینجا بود، سیرم اینجا، فلفلم که اونجاست. دارم حالا باید خورد بکنم دیگه. تقریبا میشه گفت آخرای کارمون. البته ندیم اون پیازا هنوز مونده، وای خدا. برم بقیه رو انجام بدم. حالا دوباره موقع قاطی کردن که شد خواستم توی ظرف بریزم نشونتون میدم. دوستان شور رو آماده کردم، وسیلاش ریختم این تو، آب نمکشم ریختم، یه مقدار سرکم ریختم و یه مقدار نعنا خشک و ترخون خشکم داشتیم
ریختم داخلش. البته الان اومده رو، هنوز خیس نخورده این سبزیاش، فکر نکنید خیلی زیاده. حالا یه خورده خیس بخوره میره زیر، از زیرش مثلا هیچی سبزی نداره. ببینید این وقت خیس بخوره تو کاملا بره زیر. یه تقریبا میشه گفت سطلمون پر شد. اینو درشو میبندم میذارم کنار تا حالا ببریم بذاریم انباری پایین. و این برای ترشی گوجه‌مونه. هویج و کرفس و فلفلش هم اینجایی با سیر دیگه. اینو برای ترشی گوجه است. گوجهش هم نگاه کنید اینجا خنک شده دیگه تقریبا. حالا باید جابجا کنم بریزم توی ظرف، همه رو با هم قاطی کنم دیگه. از اون یکی ترشی رو درست نکردم چون دیدم اگه بخوام درست بکنم این سطل شورم کامل پر نمیشه. گفتم بذار همه رو بریزم این تو، این شوره کامل پر بشه، درش رو ببندیم. حالا ترشی انداختم، حالا اگه دوره خواستیم میرم میگیرم. حالا برم یکی ترشی رو هم درست بکنم جابجا کنم. ترشی گوجه رو آماده کردم. ببین چقدر خوشگل شدن. گذاشتم توی این شیشه ها. اینی که میبینید نصف از همون قدیمی است و توی این شیشه هم دیگه در همین حد جا شد دیگه، تموم شد. ظرف کوچیک‌تر هم نداشتم بخوام جابجا بکنم. این ظرفه از این ترشی ها توش بوده. ما اینو ریختیم توی این، گفتیم شاید مثلا برای اون این ترشی گوجه ظرف کم بیاریم دیگه، گفتیم همه یه دست بزرگ بشه. از اون اضافه اونو دیگه توی اینم نریختم که یکی بشه چون این قدیمی تره. اونو خب امروز انداختم دیگه، گفتم شاید مثلا خوب نشه مزهش، چون این الان داریم استفاده میکنیم. فعلا گذاشتم همون تو بمونه. و اینکه درش هم فکر کنم زنگ زده بوده قبلا انداختیم رفته، اینا رو از انباری پایین دارش آورد. مجبور شدم یه چلا سلفون بپیچم درش، یه دونه کشم بندازم. حالا فعلا باشه تا یه در برش پیدا کنه. البته این چند تا شیشه توی یخچال که جا نمیشن چون بیرونم گرمه، گوجه داره خراب میشه، میره انباری پایین چون سرده اونجا. شورمونم که این تو بود گذاشتم. آشپزخونه رو هم ببینین تو یه حدی اینجا روی کابینت ها رو تمیز کردم. اگه یعنی قبلش رو میدیدید ترکیده بود آشپزخونه، خیلی وحشتناک. حالا ظرفا اینجا مونده. ساعت 6 بعد از ظهر 4 ساعت تمام من نشستم برای این ترشی درست کردن. تنهایی واقعا سخته. اینا رو حالا یه آبگیر بندازم، قابلمه آبکشا رو بشورم. اینجا توی پذیرایی هم ببینید این آشغالاست، باید بیام جمع کنم. سرکم کلی اضافه آوردیم. البته پیازا موند با اون کلم بنفشه، اونا رو دیگه فردا ترتیبش میدم. واقعا خسته شدم. یه فقط بیام اینا رو جمع بکنم و ظرفا رو بشورم. ظرفا رو همه رو شستم. خیلی ظرف کثیف شده بود. چرب و چیلی نبود ولی خب زیاد کثیف شده بود دیگه. حالا بزرگان اینجا رو گذاشتم روی آبگیره، یه سری هم اونجا تو آبچکونه. دیگه کاملا همه جا رو تمیز و مرتب کردم. دیگه فعلا کاری نیست. برم یه مقدار استراحت کنم. ساعت 6:09 بعد از ظهر. حالا دارش بیرونه. بیاد این ترشی‌ها رو باید ببریم پایین همونجوری که گفتم چون اینجا گرمه. روزتون بخیر دوستای عزیز. در ادامه ترشی درست کردنمون امروز باید اون پیاز ترشی‌ها رو درست بکنم. پیازایی که مونده بود تو ویدیو دیدید دیگه. وقت نکردم دیروز اونا رو درست بکنم، واقعا خسته شده بودم. حالا امروز هم از صبح بلند شدم یه سری کارامون رو انجام دادیم، یه دونه ویدیو درست کردم. درشم حالا بوده کلی کمک کرده حالا توی کارهای خونه‌ای که داشتیم. ترشی‌ها رو بردیم گذاشتیم انباری پایین چون دیگه بالا بمونه گرم ممکنه خراب بشه. انباری پایین خیلی خنکه، به خاطر همون دیگه بردیم گذاشتیم اونجا. برای نهارم قراره داروش پیتزا درست بکنه. خمیرشو خودش داره درست میکنه، یعنی درست کرده گذاشته حالا تا عمل بیاد خمیرش بتونه پیتزا رو درست بکنه. اگه اضافه بیاد از خمیرش احتمالا یه دونه نونم درست بکنه از اون خمیری که حالا اضافه بیاد. خمیر اینجا زیر این پارچه هست توی یه دونه ظرف گذاشته. آرد اضافه هم اونجا گذاشته حالا برای پهن کردنش. ترشی هم که میبینید اینجا خالی شد، همه رو بردیم پایین. این ترشی گوجه قدیمیه، ازش داریم استفاده میکنیم. یه شیشه اینجوری هم دیدید که نصف بیشتری بود، اونم گذاشتم تو یخچال، درش رو سلفون پیچیده بودم. توی اینم سرکه ریختم، قراره توش پیاز ترشی درست کنم. دیگه اون ظرفا شیشه‌ای نداشتیم، هرچی داشتیم استفاده کردیم. قرار شده توی این پیازا رو درست بکنم. سرکه 2 تا از اون قوطی 1 لیتری ها ریختم برای اینکه داشتم آشغالا رو خالی می‌کردم. گفتم فعلا اون 2 تا قوطی رو بریزم داخل این پیازا. حالا اونجا باید بیارم الان پوست بکنم، بعد بریزم توی ظرف ببینم اگه سرکه بازم خواست بهش اضافه بکنم. اینجا هم که وسیله‌های پیتزا دارش گذاشته. اینجا دیروز یه دونه پنیر خریدیم، دارش میگه فکر کنم کم باشه
رفت الان امروز یک شنبه است همه جا بسته است، رفت پمپ بنزین ببینه از این تانک اشتلا ببینه اونجا داره از این پنیرا یه دونه اضافه بگیره بیاره یا نه. حالا فعلا رفت که خریدشو انجام بده بیان. این سوسیسا رو هم از فروشگاه ترکا میگیریم، خیلی خوشمزه. من نمیخورم البته، بچه‌ها خیلی ولی دوست دارن. من بیشتر مثلا کالباس میخورم. الانم یه مدل کالباسه از فروشگاه همین ترکا گرفتیم، خیلی خوشمزه است با طعم سبزیجات ایناست. ولی خب سوسیس من زیاد دوست ندارم، میخوام درست کنم تو غذا بخورم. پیاز ترشی رو آماده کردم میخوام توی سطیله، ولی خب متاسفانه پر نشد دیگه، در همین حد بود پیازامون. یه مقدار من این فلفلا که قبلا گرفته بودیم توندا از اینا بهش اضافه کردیم. سیرم ریختم، نعنا خوش با نمک، یکم هم گلپر، اول کاملا قاطی کردم. هم زدم که این نمکش قشنگ حل بشه داخلش. حالا درشو بذاریم بره برای جا افتادن. خب دروشم را پنیر گرفت اومد، میخواد حالا پیتزا رو آماده بکنه دیگه موقع نهاره. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you